تیتر اول امشب: تظاهرات در ایران حالا به پایتخت رسیده. شماری از معترضان در قلب تهران شعار مرگ بر دیکتاتور سر دادند. قطع اینترنت، بازداشت‌های گسترده و حضور پرشمار نیروهای امنیتی در خوزستان با حضور هزاران نیروی یگان ویژه و سپاه پاسداران با خودروهای ضد شورش. در حالی که کرونا رکورد جدیدی در ایران ثبت کرده، مقامات ایران میگویند روسیه از انجام تعهداتش برای تحویل واکسن سر باز می‌زند و رئیس جمهوری تونس نخست وزیر این کشور را برکنار و پارلمان را منحل کرد. مخالفان میگویند کودتا شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. شماری از معترضان امروز در تهران شعار مرگ بر دیکتاتور سر دادند. معترضان تهرانی مثل بسیاری از شهرهای دیگر ایران امروز در حمایت از اعتراضهای خوزستان به خیابونها آمدند و عده‌ای از اونها شعارهایی از جمله تهران تا خوزستان، اتحاد اتحاد سر دادند. اعتراضاتی که از خوزستان شروع شده بود حالا به پایتخت ایران هم رسیده. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این تحولات و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به تهران. مهتاب قلی‌زاده روزنامه‌نگار از پایتخت ایران با ماست. خانم قلی‌زاده، چه اتفاقی در تهران افتاد؟ یکم از حال و هوا و فضای شهر به ما بگید. ببینید، اگر که بخوایم به همین لحظه تهران بپردازیم، باید گفت که نیروهای امنیتی هنوز اطراف پاساژ علاءالدین که اعتراضها از اونجا شروع شد دیده میشن، اما به نظر میرسه که یک کمی پلیس گیج هست در تهران. اون ارعاب و اون نمایش قدرتی که قبلا میبینیم رو نمیبینیم هنوز. نمیدونیم دلیلش اینه که سیاستگذاری جدید پلیس این هست و میخوان این پیام رو منتقل کنن که اصلا همچین امکانی در تهران وجود نداره، یا برخی میگن که به دلیل ارسال نیروهای ضد شورش و پلیس به شهرهای دیگه با نیروهای کمتری در واقع مواجه هستیم در تهران و یه جورایی نیرو کم اومده. اما چیزی که باید درباره امروز گفت اینه که مردم و کاسبانی که در سالهای گذشته ارزش پولشون تا 1/6 کاسته شده بوده، بعد از یک هفته تعطیلی اجباری به دلیل کرونا به سر کار برمیگردن و با قطعی برق مواجه میشن. مردمی که به شدت عصبانی بودن و بار روانی شدیدی رو تحمل میکردن به دلیل اعتراضاتی که در خوزستان اتفاق افتاده و کشتار مردم و همینطور به دلیل نبودن واکسن کرونا، میان و با یک حرکت عصبانی میشن و یک جنبشی شکل میگیره، یک اعتراضی شکل میگیره. به سرعت مردم جمع میشن و به سرعت هم توسط نیروی پلیس پراکنده میشن. اما باید به نکته‌ای که این میان وجود داره من اشاره بکنم، اینکه خیلی ها میگن این اعتراض ها هیچ رهبری نداره، از جمله اینکه دیده میشه شعارهایی که امروز در تهران سر داده شده یک کلاژی از تمام شعارهایی بوده که در سالها و دهه‌های گذشته سر داده میشه. حتی مردم شعار مشخصی نداشتن چون از پیش آماده نبودن. ولی اگه زیرکانه تر بخوایم به این ماجرا نگاه کنیم، میشه گفت که چه رهبری بهتر از خود حاکمیت برای این اعتراض ها، به این دلیل که حاکمیت هر کاری که باعث بشه مردم عصبانی بشن رو داره انجام میده و مردم در نقاط مختلف ایران به نقطه جوش رسیدن به خاطر خشم و عصبانیت ناشی از تمام چیزهایی که وجود داره. مردمی که در این اعتراض ها بودن شاید خودشون نمیدونستن که تا یک ربع دیگه قراره در یک اعتراض شرکت کنن. شاید به همین دلیل بود که گستردگی اتفاق نیفتاد. هرچند با پیش رفتن این وضعیت ما نمیدونیم که در نهایت چه خواهد شد. نکته آخر این که ما باید شرایط امروز تهران و حتی کرج رو با نیم نگاهی به ایران ببینیم، به کل ایران، کشوری که اکثر نقاطش در نقطه جوش به سر میبره و در نتیجه ممکنه هر بار اعتراض از شهری شروع بشه. ببینید اون چه که ما در سالهای دهه 80 و اوایل حتی دهه 90 میدیدیم، اعتراضهای
هماهنگ شده تری بوده نسبت به حالا. اما ممکنه بعضیا بخوام بگن که در این اعتراض‌ها بین مردم بیگانه ها وجود دارن یا مردم آگاهی کافی ندارن. اما خب سوال اینه که ما نمیتونیم بگیم همه مردم ایران ناآگاهن یا همه مردم ایران بیگانه هستند. این وضعیت با یک نوع رها شدگی و سوء مدیریت از طرف حاکمان روبروه و اگه ادامه پیدا کنه معلوم نیست چه اتفاقی میفته. ممنونم از شما. از تهران مهتاب قلی‌زاده، روزنامه‌نگار، سپاسگزارم. اما در خود خوزستان هم قطع اینترنت، بازداشت‌های گسترده و حضور پرشمار نیروهای امنیتی ادامه داره. هزاران نیروی یگان ویژه و سپاه پاسداران با خودروهای ضد شورش شبانه روز در شهرهای خوزستان مستقرند. مونا سیلاوی، فعال سیاسی از بروکسل با ماست. خانم سیلاوی، چطور می‌بینید تحولات در خوزستان رو که الان به نظر میاد آرام آرام داره به شهرهای دیگر ایران هم کشیده میشه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. البته خوشحال هستم به شهرهای دیگه داره کشیده میشه، چون همونطور که مهمان شما از تهران گفتن این بار سنگین امنیتی رو ممکنه از استان یک مقدار کم بکنه، چون از اونجایی که من با بچهای داخل در تماس بودن، مثلا مردم در شادگان فلاحیه میگفتن به یک جای رسیده که در مرکز شهر احساس میکردی نیروهای امنیتی بیش از مردم شهر در شهر هستند. در ماشر مشهور هم همینطور هست. و البته خوشبختانه تا الان ما نیروهای ایرانی رو می‌بینیم که داخل شهرها هستند و نه از نیروهای غیر ایرانی استفاده نکردن. ولی از 22 جولای من در سطح سوشال میدیا بین مردم منطقه، بخصوصا به زبان عربی هم هست، یک ورقه رسمی از یک گروهی به اسم ربع الله که از میلیشیات وابسته به جمهوری اسلامی در عراق هستند یک ورقه صادر کرده بودن که در صورت که جمهوری اسلامی به ما احتیاج داشته باشه ما حاضر هستیم از مرزها وارد بشیم و امنیت رو به جمهوری اسلامی برگردونیم. ولی به نظر میسه تا الان چنین اتفاقی نیفتاده و مردم همچنان به تظاهرات خودشون ادامه میدن. اینترنت تلفن ها قطع هست، اینترنت خونگی هم که ضعیف هست. این باعث میشه که اطلاعات هم به ما خیلی دیر برسه و بیشتر اطلاعاتی که من میگیرم از طرف سازمان حقوق بشر اهواز است که اونها هم الان با مشکل برخوردن که با نیروهای خودشون در داخل تماس داشته باشن. شب‌ها هم که اینترنت قطع میشه خب فاتحه اینترنت خونگی هم خونده میشه. همین عدم ارتباط خیلی گرفتن گزارش رو از سطح استان دشوارتر کرده. من با کسانی که در تماس هستن بهشون پیام میدم ولی به قول بچهای امروزی این دوتا تیک نمیخوره که بدونم پیام من رو حتی دریافت کردن و همین ما رو در یک شرایط قرار داده که الان ما دقیقاً نمیدونیم چه عده‌ای بازداشت شدن و احیانا اونایی که بازداشت شدن در چه شرایطی هستن. خب به هر حال فرقی هم نمیکنه با اتفاقاتی که در یعنی تجربه ما از دوران گذشته که مثلا توی تظاهرات آبان ماه بودم همین بود. متاسفانه یک سرکوب شدید اتفاق افتاد ولی در نهایت خیلی دیر به دست ما اطلاعات رسید. من دوست دارم از این فرصتی استفاده بکنم اینه که یک عتابی بکنم از کسانی که مخصوصا احداث رو از خارج از ایران دنبال میکنن، اینه که با گفتن اینکه در میون این تظاهرات کننده ها انسان های مسلحی هست یا تجزیه طلب هست، در حقیقت ما داریم امید رو از مردمان دیگر مناطق ایران که نگاهشون به جنوب هست بگیرن، چون ما میدونیم جنوب به خاطر تقویت جنبش‌های کارگری، جنبش‌های دانشجویی همیشه نگاه امیدی بوده از تمام کشور و وقتی اینطوری با یک نگاه استریوتیپ که نمیدونم البته به فارسیش چی میشه که فکر می‌کنیم چون در آن منطقه عرب‌ها هستن یا عشایری هستن یا لور هستن، به هر حال عشایر همیشه این نگاه است که اینها مسلح هستن، اینها شاید توانایی برگزاری یک تظاهرات سلمی یا مسالمت‌آمیز رو ندارن. این نگاه از بالا به پایین رو بیرون بیاریم و امید داشته باشیم که به مردممون که میتونن یک مبارزه غیر خشونت‌آمیز رو در مقابل جمهوری اسلامی ادامه بدن. ممنونم از شما مونا سیلاوی، فعال سیاسی از بروکسل با ما. تصاویر زنده داریم از واشنگتن دی سی. کاخ سفید همین الان رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن در کنار معاون رئیس جمهوری آمریکا داشتن مراسمی برگزار می‌کردن به یادبود 30مین سالی که در مجلس سنای آمریکا قانون مربوط به معلولین آمریکایی به تصویب رسید که بسیاری از امکانات دولتی و فدرال رو متوجه این گروه از مردم جامعه میکنه و همین الان هم آقای بایدن گفتش که آمریکا سرزمینی هستش که در واقع توانایی‌های زیادی رو به مردمش میده و حالا هم می‌بینید که در کنار کامیلا هریس معاونش داره احتمالاً یک قانون جدیدی رو امضا میکنه. اونطوری که می‌بینیم حالا جزئیات این قانون رو طی دقایق دیگه احتمالاً به دستمون خواهد رسید. Anniversary of the Americans with Disability Act 20.
کرونا در ایران همچنان رکورد تازه‌ای ثبت می‌کنه. در آخرین آمار منتشر شده توسط وزارت بهداشت در شبانه روز گذشته 322 نفر جانشون رو از دست دادن. همینطور طی 24 ساعت گذشته حدود 32000 بیمار جدید شناسایی شدن که این بالاترین نرخ ابتلای روزانه به ویروس کرونا از زمان شروع همه‌گیری در ایرانه. این در حالیه که 232 شهر ایران در وضعیت قرمز کرونا هستند و روند واکسیناسیون همچنان به کندی پیش میره و مقام‌های استان‌های مختلف از وخامت اوضاع خبر میدن. همزمان در ایران کشمکش‌ها بر سر واکسن داخلی و خارجی و تولید مشترک ادامه داره. بعد از حرف و حدیث‌های زیاد و صحبت‌های متناقض مسئولان در مورد تولید مشترک واکسن با روسیه، حالا به نظر میرسه که قرار نیست روسیه واکسنی به ایران بفرسته و حتی گفته شده روسیه سهم عمده تولید مشترک واکسن با ایران رو هم میخواد. این در حالیه که قبلا گفته شده بود روسیه قرار 60 میلیون واکسن کرونا به ایران بده. حالا مرتضی خاتمی عضو کمیسیون بهداشت مجلس گفته روسیه به تعهداتش در مورد تحویل واکسن عمل نکرده. کاظم جلالی سفیر ایران در مسکو هم گفته روسیه واکسنی به ایران ارسال نمیکنه. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو با ماست. آقای سفروف، روسیه به گمان بسیاری شریک مهمی برای جمهوری اسلامی هست. چطور هستش که در دادن این واکسن ها داره کوتاهی میکنه؟ ببینید، من فکر میکنم که اون صحبت های تیکه آخری که شما فرمودید کاملا بی اساس و بی دلیل هست، چون که روسیه با تعهدات سفروف، حرف من نیست، حرف مقامات جمهوری اسلامی. من که چیزی نگفتم، دارم نقد قول میکنم ازشون. ببینید، من دارم از موضع‌گیری روسیه دارم صحبت میکنم که روسیه تا این لحظه با تعهدات خودش کاملا پابرجاست و اون مشکلی که الان در ایران دیده میشه در رابطه با خط تولید واکسن اسپوتنیک وی یک مشکلی فنی و تکنیکی داره و هیچ ربطی به موضوعگیری جدید یا عوض نمودن دیدگاه روسیه به این همکاری در موضوع تولید واکسن اصلا ربطی نداره. چه هستی مشکل فنی که میفرمایید؟ مواد اولیه‌ای که برای تولید واکسن درست میشه یک نوع مواد است که این به پروتئین نزدیک. خود روسیه در تولید مواد اولیه خیلی هم خودکفا نیست. بعد سبب دوم اینه که روسیه الان برای تقریبا 100 کشوری دنیا کمک‌های بشردوستانه را انجام میده، در حالتی که آنها نه پول دارن، نه دارو دارن، نه دستگاه دارن، به حالت خیلی فوق‌العاده هست. این بیرون از برنامه‌هایی که تولیدات روسیه بود و کمک‌هایی که و برنامه‌هایی که داشت با آنها کمک بشردوستانه میکنه. این هم روی بحث خط تولید واکسن در ایران تاثیرگذار بود. جناب آقای مرگولوف، معاون وزیر امور خارجه روسیه، در صحبت آخری که با سفیر محترم جمهوری اسلامی ایران در مسکو جناب آقای دکتر جلالی داشتن، بار دیگر تایید نمودن که تمام قسمت و دلایل و جا و چارچوب و اون تعهداتی که در قرارداد تولیدات مشترک روسیه ایران در ایران انجام میشه، روسیه با اون پاورجاست و با اون تایید میکنه و اون رو قبول داره. هیچ دیگرگونی اون صحبت هایی که روسیه از این کارش پشیمان شده، میخواد یه سهام مشترکی از این داشته باشه، میخواد که محدودیت ایجاد بکنه یا که اصلا نمیخواد این کارا میکنه، هیچ دلیلی نداره. ببینید الان یک حالتی است که هم احساسی هستن، هم تعداد فاتحهای در ایران، هم تعداد مبتلاها از خیلی رفته بالا و مردم یک ترس و وهمی دارن. طبیعی هم از این ترس و وهم دیگه طبیعتاً. میخوام اینو ازتون بپرسم که به قول انگلیسی‌ها به نظرتون آیا ایران شاید اشتباه کرده که تمام تخم مرغاشو در سبد روسیه گذاشته، وقتی حالا به هر دلیلی به قول شما مواد اولیه وجود نداره، روسیه نمیتونه اون مقدار دوزی رو که ایران به دنبالش هست تامین بکنه؟ نه، ببینید، اولا که ایران به هیچ وجه تمام تخم‌های خودش روی یک سبد نگذاشته و با واکسن‌های دیگر علل خصوص روی واکسن‌های خودش داره تکیه میکنه. اگر واکسن روسیه هم اونجا تولید بشه، این اصلی قضیه نیست و در مجموع تقریبا با 60 میلیون دوز میتونستن حساب و کتاب بکنن، ولی برای جمعیت ایران صدها میلیون دوز نیاز داره و ایران سعی میکنه که واکسن خودش رو، خرید تولیدات خودش رو داشته باشه. واکسن روسیه، تولیدات واکسن روسیه در یک مدت میتونه برای ایران کمک بکنه و از حالت
حالت فوق‌العاده بیرون کشیده بشه، ولی اصلی برنامه‌های جمهوری اسلامی ایران تا جایی که من میدونم روی امکانات خودش تکیه میکنه. در این حالت هم الان بار دیگه میگم که از 60 میلیون دازی که روسیه برای ایران وعده کرده بود و این رو باید در دوران مختلف به ایران میداد، الان بیشتر از 2.5 میلیون داز به ایران هدیه شده، داده شده و تعدادی به ایران فرستادن واکسن اسپوتنیک وی را روسیه داره بیشتر میکنه. زید از این روزها به بعد من فکر میکنم که تقریبا هر هفته چند هواپیما دیگه واکسن را با اونجا میبره. ولی از همه مهم اینه که خط تولید واکسن اسپوتنیک وی را در ایران به راه میاندازه. حتما این برنامه انجام شده نیست و این توی 1 ماه یا حد اکثر 2 ماه دیگه خط تولید واکسن اسپوتنیک در ایران به راه انداخته میشه و اون تقریبا 1 میلیون داز در ماه یا که 3.5 میلیون داز اسپوتنیک لایت در اونجا تولید میشه که تأمینات و ضرورت جمهوری اسلامی ایران رو تأمین خواهد کرد. همه این صحبت‌های دیگه اصلا دلیل و اساسی نداره. اینجا هیچ صحبت اصلا دیگری نیست و از این حالت ما میدونیم که دشمنان روابط روسیه و ایران میخوان خیلی خوب استفاده بکنن و تمام سنگ خیلی منتقد رو به سر روسیه میزنن که چرا به تعهدات خودشون نیست. در اصل واقعیت کاملا چیزی دیگه ای است و این یک مشکل فنی تکنیکی است که در آینده نزدیک انشالله حل میشه. به حال بحث‌های تکنیکی و فنی و سیاسیش به کنار، طبیعتا همه مردم نیاز به این واکسن دارن به هر شکلی که ممکن است، چه تولید داخل چه ورود از روسیه. امیدوارم این واکسن ها به دست مردم برسه. ممنونم از شما رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر از مسکو با ما. رسانه‌های اسرائیل از آغاز تحقیقات درباره سفر غیرقانونی یک دانشجوی وزارت خارجه اسرائیل به ایران خبر دادند. گفته شده پلیس و شینبت یا سازمان اطلاعات و امنیت داخلی اسرائیل در حال تحقیق بر روی این پرونده هستند. گفته شده یکی از اتهامات این فرد ارتباط احتمالی او با مقامات اطلاعاتی ایرانه. وکلای این فرد گفتند سفر او تنها برای گردشگری و ماجراجویی بوده. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ماست. اشکان، قبل از همه چیز میخوام ازت بپرسم کلا شهروندان اسرائیلی که گذرنامه کشور دیگه داشته باشن آیا مجاز نیستن به ایران برن؟ ببینید، اسرائیل یک قانونی داره که در واقع شهروندان این کشور به کشورهایی که کشور دشمن محسوب میشن نباید سفر کنن مگر اینکه برن و از دولت در واقع از مقامات مسئول اجازه بگیرن. برای همین هم ما دیدیم که در واقع در سالهای اخیر روزنامه نگاران اسرائیلی به ایران رفتن با گذرنامه‌های دیگه و کسان دیگری که حالا معمولا منتشر نمیشه این موضوع، و نه فقط به ایران، به افغانستان، به عربستان، شهروندان عرب اسرائیلی به لبنان سفر میکنن و سفر میکردن البته تا قبل از این بحران هایی که ایجاد بشه. در اکثر مواقع حالا اسرائیل در واقع چشم خودش رو به این موضوع میبنده و هیچ گونه پرونده علیهشون تشکیل نمیشه، اما قانون این هست که در واقع به کشوری که کشور دشمن هست نباید سفر. برای همین دارم میپرسم. پس به نظر میاد در این مورد خاص ظاهرا چیزی فراتر از صرف خود سفر بوده باشه، اینطور نیست؟ خب در مورد این مورد خاص در واقع ما واقعا هنوز اطلاعات زیادی نداریم. در واقع دستگاه قضایی اسرائیل اجازه نداده که اطلاعات زیادی در مورد این موضوع هنوز منتشر بشه. همون اطلاعات کمی هست که در واقع دیشب برخی از رسانه ها منتشر کردند. خب این فرد نکته مهمش این هست که بله او دانشجو هست، در وزارت خارجه هم در واقع یک کار دانشجویی داره، رفته به ایران. وکلای او میگن که این موضوع رو از کسی پنهان نکرده، به دوستاش و خانواده‌اش گفته و فقط برای ماجراجویی رفته به ایران و خود در واقع در اون حالا چیزی که گفته شده گفتن که امکان داره با در واقع با ماموران اطلاعاتی ایران، یعنی ماموران اطلاعاتی با او ارتباط گرفته باشن، هرچند که این موضوع رو وکلای مدافع او گفتن همونطوری که دادگاه این موضوع رو تا الان رد کرده برای همین هم آزاد شده. در واقع این موضوع به احتمال زیاد نهایتا رد خواهد شد و همچین موضوعی وجود نداشته و در واقع
واقع الان خود وکلای او میگن همونطوری که تا الان تقریبا تمام پرونده هایی که به این صورت تشکیل شده در نهایت اون کسی که متهم بوده در واقع پروندهش بایگانی شده، در این مورد هم بایگانی خواهد شد. ما یک مورد فقط داشتیم که پرونده بایگانی نشده، یکی از رهبران دروزی اسرائیل وقتی که رفت به سوریه چند سال پیش با رهبر در واقع جبهه خلق برای آزادی فلسطین ملاقات کرد، در اون مورد بود که فقط اون فرد محکوم شد. ممنونم از تو اشکان صفای خبرنگار ما در اورشلیم. 8:20 تهران هست. بیننده تیتر اول هستید. نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرها. امروز صدها معترض در احوالی خیابان جمهوری تهران تجمع و از اعتراضهای خوزستان حمایت کردند. شماری از این معترضان شعار خامنه‌ای حیا کن مملکت رو رها کن، نه غزه، نه لبنان، جانم فدای ایران و مرگ بر دیکتاتور سر دادند. مقام‌های ایران گفتن روسیه در انجام تعهداتش برای ارسال واکسن‌های کرونا به ایران کوتاهی کرده. این در حالیه که آمار رسمی ایران از روند صعودی موارد مرگ در اثر کرونا حکایت دارند. قیس سعید رئیس جمهوری تونس نخست وزیر کشور رو برکنار و پارلمان رو تعلیق کرده، اقدامی که تونس رو با بزرگترین بحرانش از زمان برقراری دموکراسی در این کشور مواجه کرده. مخالفان این اقدام رو کودتا خوندن. و قاچاق انسان زیر ذره‌بین. امشب میپرسیم چه ارتباطی میان محسن رفیق دوست و استنلی کوبریک وجود داره. انقلاب، این شعاریه که این روزها در تونس شنیده میشه. بسیاری از معترضان میگن تغییر کامل ساختار حکومت و نه اصلاح جزئی اون راه حل مشکلات اقتصادی و اجتماعی و سیاسی در این کشوره، در حالی که مخالفان خواستار برکناری نخست وزیر نزدیک به حزب اسلامگرای النهضه بودن. این حزب خواستار ابقای نخست وزیر توسط رئیس جمهور بوده. با بالا گرفتن اعتراضها و گرفتار شدن تونس در مهمترین بحران سیاسی سالهای اخیرش، حالا رئیس جمهوری این کشور هشام مشیشی نخست وزیر رو برکنار کرده و فعالیت پارلمان رو هم به حالت تعلیق درآورده. بحران تونس از آغاز سال و با گسترش تظاهرات اعتراضی شروع شد. اعتراضها بیشتر به بیکفایتی دولت در مقابله با همهگیری کرونا و نداشتن برنامه‌ای مؤثر برای واکسیناسیون بود، اما با خشونت پلیس و سرکوب معترضان همراه شد. دیروز هم پایتخت این کشور شاهد اعتراضها و درگیری‌های گسترده بود. دامنه اعتصابات کارگران و کارکنان بخش‌های مختلف دولت و همینطور بخش خصوصی هم به جای رسید که دولت عملاً فلج شد. گروه‌های چپ و سکولار و طرفداران حقوق زنان در تونس که خودشون نقش موثری در انقلاب این کشور داشتن، به گرایش‌های اسلامگرایانه در دولت و نفوذ و دخالت روحانیون و همینطور تحت اختیار گرفتن مجلس توسط جنبش اسلامگرای النهضه معترضن. اقتصاد تونس که بیشتر متکی بر صادرات محصولات نفتی، مواد معدنی، محصولات کشاورزی و گردشگری به شدت از بحران همهگیری کرونا آسیب دیده و صادرات این کشور بیش از 40% کاهش داشته. رشد اقتصادی هم به منفی 8.6% رسیده. تونس مشهوره به این که جامعه مدنی سرزنده و پیشرو داره و از این نظر از همه کشورهای عرب زبان جلوتره، اما مردم این کشور در چند سال اخیر و بعد از انقلاب 10 سال پیش با مشکلات معیشتی شدید و افزایش اختلاف طبقاتی مواجه شدند. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه و جهان عرب از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، این تونس یک استثناء بود در بسیاری از این کشورهای عربی با یک دموکراسی کم و بیش سرزنده و الان خیلی‌ها نگران هستند که آیا این دموکراسی نوظهور در یک کشور عربی هم رو به اضمحلال داره میره یا نه؟ رئیس جمهور معتقده که نخیر، همچنان دموکراسی برپاست، چون استناد میکنه به ماده 80 قانون اساسی تونس که در این ماده قانون اساسی به رئیس جمهور اجازه میده هرگاه کشور در آستانه اضمحلال و وابستگی و سقوط و این حرفاست، از بین رفتن هست و اینا، میتونه رئیس جمهور در حقیقت حالت فوق‌العاده اعلام بکنه و دیشب در سخنرانیش رئیس جمهور گفت که واقعا ما در چنین شرایطی برای حقم داره، در چنین شرایطی هست دولت، یعنی کشور تونس. شما توجه بکنید در اثر کرونا 20,000 تونسی مردن در یک کشور 12 میلیونی و چندین میلیون اصلا مبتلا شدن. اینه که دولت عاجز بوده از این مسئله همهگیری که نه تنها کشته داده بلکه تمام اقتصاد تونس رو به فلج کشونده. دولت هم در دست النهضه هست، پارلمان هم، مجلس هم اکثریتش در دست النهضه است و اینها دائما و گروه های دیگه هم هست. پارلمان نتونسته تصمیم بگیره،
دولت هم نتونسته تصمیم بگیره، هیئت دولت، کابینه دولت هم تا به حال نتونسته روی 9 وزیر کابینه با هم توافق کنه. مجموعه این شرایط باعث شد که در این چند هفته همطور که شما گفتید مردم دائما آمدن به خیابون به علیه دولت تظاهرات کردن. بعد دیشب آقای سعید رئیس جمهور به خواست این تظاهر کنندگان پاسخ داد و دولت رو به اصطلاح برکنار کرد و قول داده که در عرض 30 روز انتخابات انجام میشه. ولی یک حرفی هم هست، اگر به آرامی نگذرد این گذار و به هر حال بعد از به دست گرفتن قدرت توسط رئیس جمهور به زد و خوردهایی هم بگیم، اون وقت تمرین دموکراسی در تونس به شکست انجام میده. حالا تا همین جای کار این اتفاقی که افتاده بخشی از مکانیزم قانون اساسی است، اونطور که بسیار از مخالفان دولت دارن میگن واقعا کم و بیش شبیه کودتاست؟ نه، مکانیزم قانون اساسی، یعنی همطور که بهتون گفتم ماده 80 قانون اساسی این اجازه را به رئیس جمهور میده که در شرایط اضطراری تمام نهادهای رسمی رو، یعنی پارلمان و دولت رو از بین ببر یا معلق بکنه. و از طرف دیگه ولی میگه که این کار رئیس جمهور بایستی با مشاوره خود نخست وزیر باشه، رئیس پارلمان باشه و رئیس دادگاه قانون اساسی. در مورد دادگاه قانون اساسی بر اساس اختلافاتی که بین گروه ها بوده اصلا ما رئیس قانون اساسی نداریم. خود آقای رئیس جمهور میگه که من با نخست وزیر و رئیس پارلمان صحبت کردم. نخست وزیر الان سکوت کرده تا این 24 ساعت گذشته، ما نمیدونیم واقعا رئیس جمهور باش صحبت کرده یا نه. رئیس پارلمان آقای قنوشی که همون رئیس حزب امنهضه هم هست یا از فعالین مهم یا چهره مهم حزب امنهضه هست، گفته که نخیر با من صحبت نکرده و امروز میخواسته وارد پارلمانی باشه که درش بسته بوده، در محاصره پلیس بوده، ولی پلیس از جلوگیری کرده و نگذاشته که بره به پارلمان. سپاسگزارم از شما علی سرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت ماما. در یک خبر دیگه، مصطفی الکاظمی نخست وزیر عراق امروز با جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید دیدار می‌کنند. گفته شده این دو قراره برای پایان حضور نیروهای رزمی آمریکا در عراق تا پایان سال جاری میلادی به توافق برسند. الکاظمی دیروز گفته بود عراق دیگه برای جنگ با داعش نیازی به نیروهای رزمی آمریکا نداره، اما همچنان خواستار همکاری با آمریکا در زمینه آموزش نیروهای عراقی و تبادل اطلاعات امنیتی با این کشوره. همکارم تروسک صادقی از اربیل با ماست. تروسک، که خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان الان شرایط اون کشور رو مشخص کرده، طالبان دارن جولا میدن، چقدر در عراق هم همین نگرانی وجود داره که با خروج نیروهای آمریکایی کنترل هم از دست دولت مرکزی خارج بشه؟ خب سفر مصطفی کاظمی در شرایط کنونی عراق هم مهمه و هم حساس، ولی اینجا هم نگرانی‌های زیادی وجود داره. توجه رسانه‌ها به این استش که نیروهای آمریکایی از عراق خارج بشن تأثیرش بر این کشور چه خواهد بود در سایه تنش‌هایی که در منطقه وجود داره، فعالیت گروه‌های مسلح تحت حمایت ایران و از طرف دیگه تهدید داعش که همچنان در این کشور وجود داره. نخست وزیر عراق همونطور که شما هم اشاره کردید قبل از سفرش گفته بود، به وضوح در مورد تأثیر تنش‌های ایران و آمریکا بر عراق صحبت کرده بود. هرچند که گفته بود به نیروهای رزمی آمریکایی نیاز ندارن، اما تأکید کرده بود که بر اساس چیزی که عراق نیاز داره اونا جدول خروج نیروهای آمریکایی رو زمان بندی میکنن. اما نگرانی‌های زیادی که اینجا وجود داره از طیف‌های مختلفی هستن. مثلا کردها به صراحت بارها در این مورد ابراز نگرانی کردند که وضعیت کشور عراق به طوری نیست که نیروهای خارجی این کشور رو ترک بکنن. سنی‌ها امروز در رسانه‌ها بسیار نگران بودن، میشنیدم که میگفتند آمریکا داره عراق رو تحویل ایران میده دو دستی و اونا ناچارند که برای حفاظت از خودشون منافعشون به اقلیم سنی‌ها فکر بکنن. از طرف دیگه همچنان گروه‌های شبه نظامی تحت حمایت جمهوری اسلامی ایران دارن تهدید میکنن دولت رو و گفتند که اگر نه تنها نیروهای آمریکایی، هر نیروی خارجی در این کشور باقی بمونه اونها رو هدف قرار میدن. چیزی که اینجا به وضوح میشه دید نگرانی بسیار زیادی هست و این باعث شده که ناظران بسیار تأکید بکنن بر این مسئله که اگر نیروهای آمریکایی از خاک عراق خارج بشن، فعالیت نفوذ ایران یا دخالت‌های ایران در خاک این کشور بیشتر خواهد شد. از طرف دیگه فعالیت گروه‌های شبه نظامی تحت حمایت جمهوری اسلامی ایران بیشتر خواهد شد، تهدید داعش بیشتر خواهد شد و این میتونه منجر بشه به بی‌ثباتی، بی‌نظمی و ناامنی بیشتر در این کشور. تروسک صادقی در اربیل عراق، ممنونم از تو.
تصاویر زنده داریم از اتاوا، پایتخت کانادا. مراسم تحلیف اولین فرماندار کل این کشور رو می‌بینید که یک بومی هست. برای اولین بار هستش که یک بومی کانادایی به این سمت میرسه. البته میدونید فرماندار کل در کانادا سمتی کم و بیش تشریفاتی هست که از سوی در واقع ملکه بریتانیا به این سمت انتخاب میشه و الان در حال انجام مراسم تحلیفش است. خانم مری سایمون از قوم اینوک یا اینویت در کانادا اولین بار هستش که همونطور که بهتون گفتم یک بومی کانادایی به مقام فرمانداری کل کانادا منصوب میشه. در زیر ذره‌بین امشب چه ارتباطی میان محسن رفیق دوست و استنلی کوبریک وجود داره؟ چه چیزی خانه هدایت اسلامی کرج رو زیر نظر محسن رفیق دوست و فیلم آیز وایت شات به هم متصل میکنه؟ امشب قاچاق انسان رو زیر ذره‌بین میبریم. احتمالاً بازی نیکول کیدمن و تام کروز رو در فیلم چشمان کاملا بسته دیدید. داستان بیننده رو به یک مهمانی مجلل در قصر یکی از اشخاص سرشناس نیویورک میبره که در اونجا مراسمی عجیب همراه با مصرف مواد مخدر و روابط جنسی گروهی و متعدد اتفاق میفته. داستان فیلم بر اساس کتابی از آرتور شنیتزر، نویسنده اتریشی، به نام داستان رویایی ساخته شده. بخشی از این فیلم به کسانی اشاره میکنه که در این نوع جوامع و مهمانی ها مورد سوء استفاده جنسی قرار میگیرن و در واقع به نوعی برده جنسی تبدیل شدن. اینکه چرا آدم ها قربانی بردهداری میشن عوامل زیادی داره. نیاز اقتصادی با 51% بالاترین فاکتور شناخته شده، فریب خوردن و سوء استفاده به وسیله شریک زندگی و آشنایان نزدیک، وضعیت نامشخص مهاجرت و نداشتن تحصیلات هم از دلایل مهم دیگن. قاچاق یا تجارت انسان با اهداف کار اجباری، بردگی جنسی، ازدواج اجباری، انتقال مواد مخدر و همینطور فروش اعضای بدن اتفاق میفته. طبق آمار سازمان‌های بین‌المللی کار، بیش از 40 میلیون نفر قربانی بردهداری مدرن در دنیا وجود داره که نوعی از قاچاق انسان به حساب میاد. 71% قربانیان قاچاق انسان رو در دنیا زنان و دختران و 29% رو هم مردان و پسران تشکیل میدن و باید بگم بردهداری جنسی هم از مردان و هم از زنان قربانی میگیره. اکثر قربانیان بین سنین 15 تا 17 سال سن دارن، اما همونطور که پشت سر من هم میبینید حتی افراد زیر 8 سال و بالای 50 سال هم قربانی قاچاقچیان انسان میشن که در سهم کشورهای فقیر در این آمارها بیشتره. طبق آمار دفتر مقابله با مواد مخدر و جرم سازمان ملل متحد 50% قربانیان مورد سوء استفاده جنسی واقع میشن، 38% رو به کار اجباری وادار میکنن و درصدهای کمتری رو به ازدواج اجباری، کارهای خلاف و گدایی. بیشترین موارد بردهداری مدرن در خاورمیانه دیده میشه. هرچه به سمت رنگ قرمز و قهوه‌ای میریم یعنی وضعیت داره بدتر میشه دید که به تناسب جمعیت کره شمالی بدترین وضعیت و ایران هم مقام دهم رو داره. قانون حمایت از قربانیان قاچاق انسان که حدود 20 سال پیش در آمریکا تصویب شد، کشورها رو در برخورد با قاچاق انسان به 3 دسته تقسیم میکنه. اول کشورهایی هستند که ملزومات این قانون رو کاملا رعایت میکنن. دوم مجموعه کشورهایی هستند که همه ملزومات رو رعایت نمیکنن اما در تلاش برای بهبود شرایطن، و کشورهایی که در ردیف سوم یا آخر هستند که رفتارشون با استانداردهای حداقلی این قانون مبارزه با قاچاق انسان هم همسو نیست و اقدامی هم برای بهبود این وضعیت نمی‌کنند. عربستان سعودی و ایران در این ردیف آخر قرار دارند. چرا افغان‌ها را آقای وزیر و سوریه میفرستین برای جنگ؟ ما کسی رو به سوریه نمیفرستیم. 25,000 افغان فرستادیم. این رو ما کاملا روشن کردیم. ببینید، کسی برای یک کشور دیگه نمیره یک کشور ثالث بجنگه.
برای شما تسهیل کردین، ما صلاح دادن، ما کمک کردیم، صلاح دادن، ما کمک کردیم در سوریه برای مقابله با داعش که دشمن مشترک همه ماست. وزارت امور خارجه آمریکا در گزارش مفصلش درباره معضل قاچاق انسان در جهان در بخش ایران به اعزام کودکان و نوجوانان افغان و پاکستانی به جنگ در سوریه و عراق هم اشاره میکنه. این هم آمار گزارش CTDC تشریک اطلاعات برای مبارزه با قاچاق انسان در مورد ایران. البته این آمار کامل نیست. این گزارش میگه بخش زیادی از قربانیان از فیلیپین به ایران منتقل میشن و البته گزارش‌هایی هم هست که نشون میده زنان و دختران ایرانی برای سوء استفاده جنسی به کشورهای حاشیه خلیج فارس قاچاق میشن. مثلا گزارش سال 96 وزارت امور خارجه آمریکا به باندهای قاچاقی اشاره میکنه که دختران ایرانی 13 تا 17 ساله رو هدف قرار میده و به مقاصدی مثل سلیمانیه عراق و کشورهای خلیج فارس میفرسته. همینطور رئیس پلیس وقت مهاجرت ایران این موضوع رو تایید کرده و گفته مقصد اصلی قاچاق دختران ایرانی کشور امارات متحده عربی بوده. شاید یکی از مشهورترین این موارد در ایران خانه هدایت کرج زیر نظر بنیاد نور بود. رئیس این بنیاد محسن رفیق دوست از بنیانگذاران سپاه پاسداران و رئیس پیشین بنیاد مستضعفان بود. هدفش پناه دادن دختران فراری و بی سرپرست. این خیریه بیش از 1000 دختر بالای 7 تا 20 سال رو تحت پوشش داشت که با فرار یکی از دخترها قضیه به مطبوعات درس پیدا کرد و گردانندگان اون از جمله رئیس دادگاه انقلاب اسلامی کرج به اتهام سوء استفاده جنسی از دختران و صدور دختران جوان به شیخ نشینان عربی برای تنفروشی به دادگاه رفتند، دادگاهی غیرعلنی که به گفته بعضی رسانه‌ها در آخر کسی در اون محکوم نشد. وقتی حرف از قاچاق انسان و آمار میشه باید بدونیم اولا این آمارها و نقشه‌ها فقط بیانگر قاچاق انسان از یک کشور به کشور دیگه است و نشون نمیده که چه تعدادی توی خود اون کشور از شهری به شهر دیگه قاچاق میشن. و دوم قسمت گسترده‌ای از این آمارها مثل دادگاه خانه هدایت اسلامی کرج غیر علنی و پنهانه. تصاویر زنده داریم از بیرون یک دادگاه فدرال در منطقه بروکلین نیویورک، جایی که اتهامات مربوط به تام براک مشاور پیشین دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا داره برای او تفهیم اتهام میشه. آقای براک متهم هستش که برای دست کم 2 کشور عربی، امارات متحده عربی و عربستان، به صورت غیرقانونی لابیگری میکرده. الان در این دادگاه فدرال دارن او رو تفهیم اتهام میکنن به این اتهام که رابطه‌اش رو با امارات متحده عربی به طور درستی به مسئولان آمریکا اطلاع نداده بوده. اما در خبری دیگه، هند این روزها شامل بارش‌های شدید و وقوع سیلاب در مناطق مختلف این کشور. تصاویری که الان می‌بینید در رسانه‌های اجتماعی هند منتشر شده و مربوط میشه به بالا اومدن کف یک رودخانه در ایالت هاریانا در شمال این کشور. دولت هند هم از وقوع رانش زمین بر اثر این بارندگی‌ها خبر داده. گفته شده 10 نفر مفقود شدند، بیش از 160 نفر هم بر اثر بارش‌ها و رانش زمین در هند جانشون را از دست دادن. این تصاویر آخرالزمانی در شمال هند توجه خیلی ها رو به خودش جلب کرده. از هند بریم به فیلیپین. بارش‌های شدید در این کشور هم موجب فرار هزاران نفر از ساکنان مانیل پایتخت و مناطق اطرافش شده. گفته شده مقامات این کشور در تلاش برای فراهم کردن پناهگاه‌هایی اند که بشه در اونها مقررات کرونا مثل فاصله اجتماعی رعایت بشه تا به قانون کرونا تبدیل نشن. گفته شده دست کم 3 نفر هم در مناطق مختلف این کشور جانشون را از دست دادن. لوید آستین وزیر دفاع آمریکا راهی کشورهای جنوب شرقی آسیا شده. او گفته هدفش از این سفر تحکیم روابط آمریکا با شرکای منطقه‌ای. لوید آستین گفته اتحاد و دوستی با کشورهای جنوب شرق آسیا یک سرمایه راهبردی بی‌نظیر برای آمریکاست. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، مدت هاست که حرف این هست که توجه آمریکا داره از خاورمیانه به سمت آسیای دور نزدیک میشه. الان این سفر وزیر دفاع آمریکا چقدر در واقع همین رو داره تایید میکنه که نگاه آمریکا داره از خاورمیانه متوجه کشورهای مثل چین میشه؟ بله، مدتی هستش که ایالات متحده داره توجه خودش رو به سمت منطقه اقیانوس هند و پاسیفیک، اقیانوس آرام معطوف میکنه به خاطر افزایش تهدید چین یا اون چیزی که ایالات متحده به عنوان افزایش
تهدید چین تعریف میکنه. به خصوص دفاع از جزیره گوام برای آمریکا خیلی مهم هستش. خب بعضیا چندان موافق با این نظر نیستن، معتقدن که خب چین هیچ وقت به طور مستقیم خاک ایالات متحده رو مورد تهدید قرار نخواهد داد و این شاید یک ابتکاری از طرف نیروی دریایی آمریکا که بتونه بودجه بیشتری از دولت بگیره. ولی مسئله اینجاست که به هر حال چین یک قدرت سرعت در حال افزایش در منطقه اقیانوس آرام هستش. جزایر مصنوعی داره درست میکنه که پایگاه نظامی بسیار بزرگی اونجا تأسیس کرده. از نظر ماهیگیری و مناطق ماهیگیری و ناوگان ماهیگیری با کشور منطقه به خصوص فیلیپین درگیری مختلف داره. مسئله تایوان هم به هر حال وجود داره و آمریکا میخواد اینجا نشون بده با این سفرهایی که به طور مرتب مقامات دفاعی آمریکا انجام میدن به منطقه که ما در کنار شما هستیم و در مقابل اقدامات زیاد خواهانه چین از شما دفاع میکنیم. به درستی اشاره کردید که شاید این نگرانی الان دست کم وجود نداشته باشه که چین بخواد به آمریکا تهاجمی در واقع انجام بده، اما خود همون منافع آمریکا در نزدیکی چین میتونه به دچار تهدید بشه. اینطور نیست جاهایی مثل تایوان که بهش اشاره کردید، منافع دیگری که آمریکا داره در ژاپن و فیلیپین و کشورهای دیگر منطقه؟ بله کاملا درسته. ایالات متحده خب همیشه خودش رو به عنوان یک قدرت برتر در منطقه اقیانوس آرام به حساب می آورده و همونطور که عرض کردم جزیره گوام خب یک منطقه استراتژیک مهم هستش و خب نمیتونه ببینه که چین داره به عنوان یک تهدید خیلی جدی در اینجا مطرح میشه. البته اینجا بحث خاورمیانه وجود داره. همچنان فرماندهی مرکزی آمریکا این بحث رو دنبال میکنه که چین و روسیه در خاورمیانه هم برای آمریکا یک تهدید محسوب میشن، دارن نقششون افزایش پیدا میکنه. چین داره پایگاه میزنه، روابط اقتصادی بیشتری ایجاد میکنه و باید ایالات متحده، حالا مسئله تهدید ایران به کنار، باید حتی به خاطر همین رقابت بین قدرت‌های بزرگ همچنان مسئله خاورمیانه رو جدی بدونه و همچنان حضور نظامی خودش رو در خاورمیانه حفظ بکنه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر مسائل دفاعی و امنیتی در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا. به این ترتیب ما میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید و به دوستانتون که ناشنوا هستن هم میتونید بگید که کمی دیرتر با زیرنویس هم این برنامه رو میتونن در یوتیوب ببینن. تا برنامه بعدی، بدرود.